کانتکست فری لنگویج ها رو با کانتکست فری گرامر معرفی کردیم. گرامر هامون گفتیم یه مجموعه از قواعد، من میگم گرامر، توش چند تا آیتم داشتیم. یه گرامر گفتیم که یه چارتاییه، چارتایی بودی نه؟ وی، سیگما، آر و یه اس. این متغیر شروع رولمونه، متغیرهایی که یه سری اشیا اینجا هستن که اسمشون متغیر گذاشتیم، اینا ترمینال های ما بودن که در واقع رشته هایی که میخواستن تولید بشن آخر کار اشیایی بودن که از اینجا تشکیل میشدن. آر هم قواعد تولید گرامر ما بود، رشته هایی که ترکیبی از اشیای وی و سیگما باشه ما بهش میگفتیم که فرم جمله ای، فرم جمله ای که همه اشیاش از سیگما میومد بهش میگفتیم که یک جمله. چیزایی که ما پرودیوس میکردیم، زبانش، زبان یک گرامر، اومدیم یه اپراتور، این که از یه آلفا به یه بتایی دوتا فرم جمله ای باشن تو یک گام تحت گرامر جی بریم، اینو معرفی کردیم به چه صورتیه. بعد به استقرا بستارش رو در نظر گرفتیم، بستار رفلکسیو و ترانزیتیوش رو به اصطلاح مشخص کردیم که وقتی میگیم که از آلفا حالا با هر نمادی نشون میدیم اپراتور استار تو گرامر جی به بتا میرسیم یعنی چه، یعنی یه اینی وجود داره که با انتقام این کار رو انجام میدیم. بعد زبان این گرامر رو اومدیم گفتیم که تمام اونایی بگیریم که من یه استنتاجی از دیگه فرم جمله ای نیستن، جمله هستن، از شروع از حرف استارت هم شروع کنم یه استنتاج داشته باشم براش، یعنی به ایکس برسم. همه رو ریختیم یه جا، گفتیم این یه زبان یه گرامر. چیزهایی که جلسه قبل دیدیم، دیدیم که رفتارهای به این زبانهایی که توسط یه گرامر تولید بشه بهشون گفتیم که یه کانتکست فری لنگویج. توی روابطی که من اینجا آر که داشتم فقط میدونستم که آر یه زیر مجموعه ای از وی ضرب داره استار. چیزایی که دیدیم الفای اعضایی که تک عضویشون از فقط سیگما بگیرن، زبانهایی که یه تک عضوی از سیگما باشه، اینا زبانهای کانتکست فری هستن. اپسیلون کانتکست فری بود، توی کانتکست فری بود و رفتارهای خوبی که دیگه ای که ما آخر جلسه چک کرده بودیم این بود که نسبت به ضرب یا هم کانکاتینیشن بسته، نسبت به اجتماع بسته، نسبت به استار کلینی هم بسته است. بفهم این برای مرسی. بقیه اومدن روی سایت غیر از 4-5؟ آره وقت نگرد. سعی میکنم تا شما خواهش میکنم. خودت یادتون باشه من اینو ببرم. خب چی داشتیم میگفتیم؟ نسبت به استار کلینی هم بسته و دیدیم بس خوش رفتاره و با همین توضیح هم به این نتیجه رسیدیم که زبانهای منظم واقعا زیر زبانهای کانتکست فری هستن. اینجا دو تا مطلب، یکی توی اون اجتماع گیری و اون عملیاتی که انجام دادیم دیدیم که یه زبان منظم، من یکی از مثالهایی که داشتیم یه عبارت منظم گرفتیم گفتیم بیام حالا CFG شو در بیاریم که به چه صورتیه، بر اساس همون مسیری که ما چجوری اجتماع رو حساب میکردیم، اجتماع دوتا زبان گرامرش رو مشخص میکردیم، کانکتش رو چجوری مشخص میکردیم یا استار کلینیش رو مشخص میکردیم، از روی عبارت منظم ما تونستیم یه CFG برای اون زبان به دست بیاریم. میخوام حالا یه طریق دیگه هم اینجا بگم. قبل از اینکه اون رو بگم یه دو تا نکته کلی هم بگیم بد نیست. یکی این که من توی بخش اول درسمون وقتی طراحی اتوماتا داشتیم اونجا هم گفتیم که ما یه احتیاج به خلاقیت فرد داره، یعنی که همه چیزهای قواعد شما بدونید
طراحی ماشین مثلا یا اتوماتون دی اف ای که شما در نظر واقعا احتیاج به خلاقیت خودتون داره. اینجا هم همین اتفاق میفته و احتمال اینجا با اینکه مثالمون یکم ساده تر از تو نگاه اول یکم ساده تر از طراحیش یکم ساده تر تولید گرامرمون ساده تر بود، ولی ممکنه واقعا اینجوری نباشه، یعنی که کار یکم پیچیده باشه. ولی یه مثال آخری ما حل کردیم، اون مثال آخر یه ایده کلی داره به شما میده. مثال اگه یادتون باشه رشته‌هامون به صورت ستایی بودن که طول عبارت وسطیمون از جمع دوتا بغلی بیشتر بود. ما برای اینکه اینو بگیم که این یه کانتکستوری لنگویج هست، کاری که انجام دادیم گفتیم خب اینو بشکنیم به زبان‌های کوچیک‌تری که کانکتشون زبان اصلی رو به شما بده. این به عنوان یه تکنیک حتما باید تو ذهنمون داشته باشیم که دقیقا مثل حالتی هستش که شما یه مسائل سخت ریاضی رو میخواین حل کنین، اونجا سعی میکنین که اینو بشکنین به مسائل کوچیکتری تبدیل کنین، کوچیکترها رو حل کنین، بعد به هم وصل کنین، مسائل اصلیتون حل کنین. اون تکنیکی که تو اون مثال انجام دادین حتما این تو دستتون باشه که ممکنه خیلی از جواب شما کمک کنه که آیا میتونین یه چیزایی توش ببینین که برای شما شناخته شده تر هست یا نه، و از کانکت اونا تو مسئله اصلیتون رو به دست بیارین یا نه، که اونجا عملا مثالی که داشتین دیدیم این کار رو انجام دید. پس به عنوان یه تکنیک طراحی حداقل این تو ذهنتون داشته باشین. مسئله دومی که وجود داره، من این مثال رو بیاریم روی این توضیح بدم. خب من معروف ترین مثالی که ما توی بخش اول درسمون داشتیم که زبان منظم نبود صفر به توان n یک به توان n بود دیگه، نه من یه توضیح کلی رو این میدم که گرامرهای اینجوری رو شما با عنوان یه چیز کلی دستون باشه که چی کار باید بکنیم. خب این زبان ما منظم نبود، ولی دیدیم که زبان یه زبان CFL هستش. وقتی من دارم با دید ماشین حتی الان نگاه کنیم بهش که ماشین رو داریم برش طراحی میکنیم، حالا هرچی حافظه داشته باشه نداشته باشه، ماشین باید وقتی داره یکی از رشته‌های ورودیش میگیره، وقتی داره اونو میخونه باید حتما یک جایی تو ذهنش اینو داشته باشه که چند تا صفر رو دیده تا اینجا. پس احتیاج به واقعا اطلاعات نامحدودی داره، یعنی حافظه نامحدودی داره که این برای حافظه زیادی داره که برای رشته‌هاتون اینو تشخیص بده، بعد بیاد مقایسه کنه با این عبارت. عملا شما اگه بخواید توی در گرامر این کار رو انجام بدین، ببین رفتاری که من رشته دارم میگیرم، این قسمت سیمبل هایی که توش داره استفاده میشه یه سری رفتار یکسانی داره دیگه. قواعدی که شما دارین در نظر میگیرین تو قواعدتون اگه چنین رفتارهای یکسانی رو توی رشته های داخل زبانتون تشخیص دادین، توی فرایند تولید قاعده حتما یه قاعده جانبی متغیر جانشینی باید وسطش داشته باشین. این سمت باید رفتار یکسان رو برای شما نشون بده که عملا ما این کار رو اونجا انجام دادیم. پس مثلا اینجا یه یوی میذارین، یه وی میذارین، حالا هرچی باشه که این میخواد اون رفتارهای یکسان همین چیزی که شما تشخیص میدین اینجا هم صفر ان ها هستن و یک ان ها رو نشون بده. عملا تو این مثال ما درسته این توضیح کلی رو نداده بودیم و چون مثال ساده بود اومدیم برای اینکه این کار رو انجام بدیم گفتیم که S داریم میبریم به 0 S 1، یعنی این فرایند جانشینی متغیری که انتخاب کردین، اون رفتارهایی که تشخیص میدین که باید یک جور باشه رو دو طرف رولتون متغیرتون قرار دادین. پس اینم با عنوان یه تکنیک تو ذهنتون باشه که میگم اینا یک کمی فرمالایز کردنش به همین راحتی نمیتونی فرمالایز کنی، ولی یه حس شهودی میتونه به شما کمک کنه توی طراحی که اینا رو در نظر بگیرید. آخری مطلب این که همونجور که گفتم ما به طریق ویژگی های بحثاری که زبان های منظم داشتن تونستیم ثابت کنیم regular language ها داخل CFL ها هستن. میخوام به طریق مستقیم هم این کار رو انجام بدیم که این طریق مستقیم خودش یه تکنیک توشه که اون تکنیک رو بستون باشه بد نیست. ممکنه طراحی یه DFA برای شما ساده باشه، شما طراحی تو انجام دادیم، ولی من مثلا یا یه جایی داخل یه کامپایل کردن یه برنامه حالا بعدها این کارا رو انجام میدین احتیاج داشته باشین که واقعا چجوری پرودوس میشه رو مشخص کنین، یعنی احتیاج دارین که یه گرامر براش بنویسین. من میخوام که بگم که چجوری این کار رو
برای اینکه یه دی اف ای به شما دادن چجوری این کار رو انجام بدیم. روی مثال با هم پیاده میکنیم، اگه خواستیم، اگه احتیاج بود من تک تک گام‌هاشو براتون می‌ریزم. فرض کنید که پس هدف اینه که من به طور مستقیم خب اگه این کار رو انجام بدم عملاً دارم به یه طریق دیگه هم دارم میگم که رگولار لنگویج ها کلاسشون داخل کانتکستوری لنگویج ها هستن دیگه. فرض کنید که ماشین به شما دادم مثلا اینجوری باشه، این کیو صفر شما باشه، مثلا ای رو میگیره همینجا بمونه، بی رو میگیره بیاد اینجا. پس این کیو یک شما باشه، مثلا بی رو حالا بهت میگیره و مثلا اینم کیو دو شما باشه، این ای رو میبینه بیاد اینجا، مثلا بی رو میبینه بیاد اینجا، ای رو میبینه بیاد اینجا. چه چیزی رو ننوشتیم؟ اینجا مثلا، اینجا مثلا ای رو میبینه همینجا. خب این یه دی اف ای دیگه، نه؟ الفاش هم مشخصه، من کیو صفر دارم، کیو یک دارم و کیو دو. الفایی که داریم پس سیگمای من ای و بیه و کیوی من الان اینجا کیو صفر، کیو یک و کیو ده. این آرده. خب من الگوریتم روی این مثال پیاده میکنم که امیدوارم که کلش مشخص بشه به چه صورتیه. من چی میخوام الان؟ میخوام یه گرامر برای، خب الان ما الان با اطلاعات قبلی که داریم میدونیم که مطمئنیم که حتما برای این گرامر وجود داره، چون یه این زبانی که این تولید میکنه یه زبان منظم خواهد بود برای شما هر چی الان تولید میکنه. حالا من متناظرش میخوام گرامر جیش رو برای این ماشین معرفی کنم، این ماشین ام شما باشه. گرامر جی من احتیاج دارم که ویش رو بگم چیه، سیگماش که واضحه که تغییر نخواهد کرد. بعد چی میخوایم؟ رولش رو میخوایم و اس. خب استراکچر کلی که میخوایم انجام بدیم اینا، این لیبل هایی که برای استیت ها در نظر گرفتیم، کیو صفر، کیو یک، کیو دو، اینا میخوان نقش متغیرهای نان ترمینال ما رو برای ما بازی اینجا بازی کنن. پس عملا چیزی که من در نظر میگیرم پس به ازای این یه متغیر در نظر میگیرم، پس به ازای هر کیو آی من یه آی در نظر میگیرم، پس اینا میشن متغیرها، اینا میخوان متعلق بشن به وی. پس اینا با اون فلشی که برای دستور میگیریم اشتباه نگیریم. خب حالا میبینیم که من دستوراتم رو چجوری معرفی میکنم. شما یکی از دستورات اینجا رو در نظر بگیرین، این چی بود؟ ای بود. مثلا الان دلتای توی نقطه کیو صفر هستین و بی رو داره میبینه، این مساوی با چی میشه؟ مساوی با کیو یک میشه. به ازای هر چین دستوری که شما دارین توی ماشینتون بیان، به چین گذری که توی ماشینتون دارین بیان یه رول شبیه این بهش اضافه کنین، رول بیان اینجوری کنین، این که تبدیل به ای صف میشه دیگه، نه؟ ای صف رو ببریم به بی ای گرفتین کامل چیه؟ خب من فقط الان این که مشخص رو باید تک تکش رو کامل تا اینجا می نویسیم. خب کاری که انجام دادیم یه بار تکرار کنیم. پس اینا میخوان نقش متغیرها رو برای شما بازی کنن، تابه های گذری که بر اساس اپراتورهایی که روش اثر میکنه میخواد نقش رول گرامر شما برای شما بازی کنه. من فقط باید یه اسم معرفی کنم. پیشنهاد به طور طبیعی اس شما باید اس شروع شما باشه دیگه، بس میتونید متغیری که استارت ماشین شما نشون میده رو به عنوان استارت، متغیر استارتتون در نظر بگیرید. پس من اینجا برای این مثال پس آ صفر من دقیقا نقش اس رو برای شما بازی خواهد کرد، متغیر شروع.
الان با این توضیحات بیان تمام دستورات از گرامر جی رو من دارم معرفی میکنم. از اول بنویسیم a صفر به b یک میره، a صفر به a صفر میره. بیایم اینجا a یک به کجا میره؟ به a یک دیگه. اگر دارم اینجا میسیم ای یک تمام شدی نه؟ ای دو، ای دو با ای میره به بی ای سمر. این که زبان این گرامری که شما ساختیم با زبان ماشین ام یکسان میشه رو میتونید چک کنید. اجازه بدید ما این کار انجام ندیم. سمانا میتونین این گرامر جی گذاشتین دیگه نه؟ زبان ماشین امی که انتخاب کردین فرند ساختمون بدایتا این چیز داره نشون بید. پس اگه من بخوام، خب اگه روی این مثال و فرندش سوالی هست بپرسین. استید پایانی چیزی بیدون؟ آها آها بعد بعد استید پایانی بدیم اپسیلون. مرسی. استید پایانی من اینجاست دیگه نه؟ پس من ای دو رو افسیل. مرسی. پس من باید این باش. چون تو پایانی رسیدین اونایی که اگه متغیر داشته باشه میخواین حذف کنین دیگه. اون میتونین در صورت به پایانی میرسین که حتما چنین دستوری شما دارین دیگه نه؟ مثلا به ای دو دارین این رو میخواین حذف کنین زبان رو به شما به زبان باید بده متغیر حذف میشه و افسیل رو میسن. خب با این توضیح پس اگه حالت کلی داشته باشم اگه خب سوال پرسیدن یه خوبی که داره چیزایی که اگه فراموش کنم رو میگه اگه شما بس یه ماشین M داشته باشین V تونه میگیرین به ازای هر QI متعلق به QM یه VI یه AI متعلق به گرامر V تون در نظر میگیرین و به ازای هر تابع گذر از QI حالا هر یو هر چی میذارین آ و بشه کیو جه گرامر تو گرامر این دستور رو در نظر میگیریم. پس اینجا میبینیم به ازای هر آ که این شرط داشته باشه. پس این دستور رو در نظر میگیریم S مساوی با A استارت من بنویسم اینجا اندیسی که استارت رو برای شما نشون میده قرار میدیم و یه شرط دیگه هم داشتیم چی بود؟ آقای رحمانی گفتن آه به ازای هر کیو متعلق به QI متعلق به F این دستور رو اضافه میکنیم. پس مجموعه دستوراتمون یه سری از تابعه های گذر میاد یه سری هم از فاینال استیت ها میاد که اپسیلون میبرد. این که زبان این دو تا این ماشین و زبان این گرامری که من تولید میکنم یکسانه همینجوری که گفتم میتونید چک کنید. خب پس این با من یه تکنیک تو ذهنتون باشه. خب اینجا میشه مسئله قشنگ داشت یک میانه گام های اول. خب با این توصیف پس من یه فرآیند دومی دارم که غیر از اون حالت بستاری
که بگم با همین توصیفی که اینجا دادم، با این الگوریتمی که اینجا الان روی مثال پیاده کردیم، که رده زبان‌های منظم واقعا زیر کلاسی از رده تمام زبان‌های کانتکست فری. اون فرآیندی که گفتم توی طراحی ها، یکی خب همین الان برای زبان های منظم به شما کمک میکنه توی طراحی ها، یکی اینکه اون اجتماع گرفتن یا کانکت گرفتن تو ذهنتون باشه که بشکافین قبل از اینکه مسئله اصلی رو حل کنین. چیزای کلی هم هست، چیزای کلی مثلا بیشتر توی عبارت های ریاضی اتفاق میفته که شما یه توی رشته های زبانتون رو میبینین، ممکنه یه سری چیزای بازگشتی توش ببینید و اون چیزای بازگشتی به شما کمک کنه که رولیتون رو به این که به چه صورتی معرفی کنیم. بازگشتی ها رو معمولا آدم میتونه تقریبا حدس بزنه و رول رو بر حسب همون بازگشتی ها بنویسه. اینا رو بیشتر میشه توی مثالا توضیح داد که به چه صورتی. خب بریم یه مفهوم جدید بگیم برای شما. این تجربه رو شما به طور کلی تا اینجا یه کار علمی زندگیتون از دبیرستان دارین، مثلا شما چند جمله یار دارین و شما مرتب میکنن دیگه که این نمایش همواره براش وجود داره. سایتنی کارهایی که احتمالاً از دوره راهنمایی انجام دادیم یا اینکه به طور ناخودآگاه یاد گرفتیم و توی دبیرستان ادامه دادیم و الان هم اینجام کلی انجام دادیم. از جمله توی درس قبلی شما دقیقا شبیه این که شکل نرمال فصلی بنویسین، شکل نرمال عطفی بنویسین، عبارت های لاجیکالتون رو یه سری مزایا برای شما ایجاد میکرد. مثلا اون نرمال عطفی و فصلی توی سطح پرابلم که مسئله معروف کامپیوتر ساینس هست، خب خیلی کمک میکنه برای الگوریتم نوشتن و یه سری بحث های دیسایدبیلیتی. شبیه همین چیز رو ما در مورد گرامرهایی که داریم هم میتونیم بیان کنیم. این یکی از موتیویشن هایی که به این سمت حرکت میکنن این که طول استنتاجی که من دارم بر حسب ورودی که طولش دارم میتونم دقیقاً براش باند بدم یا نه. مثلا اگه چه این نمایش هایی وجود داشته باشه، یعنی فلسفه‌ای که میتونیم در نظر بگیریم که به سمت این نمایش حرکت کردن، بتونم برای اینا یه سری پاسخ‌هایی پیدا کنم که اگه نمایش خوبی من برای یه سری از گرامرها داشته باشم، مسلما میتونم در مورد این چیزا یه پاسخی بدم. خب این چه کمکی میکنه؟ این قبل از اینکه انجام محاسبات عملی رو انجام بدین میدونیم مثلا چقدر حافظه احتیاج دارین یا اصلا کلا چقدر زمان احتیاج دارین. این تقریبا بسیار خوبی محسوب میشه. یه خب نورمال فرمای مختلفی وجود داره که من الان معروف‌ترین چیزی که اینجا نوشتم همین زبانشناس سای چامسکی گفته و ما میخوایم اینو معرفی کنیم. ببینید دقت کنید که شما یه گرامر دارین، اگه تو گرامر تو مثلا اپسیلون باشه، مثلا آ میره به سمت اپسیلون باشه، این ممکنه که کلی مسیر طولانی توی استنتاج یه جمله به شما بده، چون ممکنه اینقدر مثلا دستور استفاده کنین بعد اگه عمل مثلا آ به سمت اپسیلون میره رو توی رولاتون داشته باشین، هی اینو تبدیل به اپسیلون کنین بعد دوباره اینو ظاهر کنین بعد دوباره تبدیل به اپسیلون کنین، یعنی که میتونین یه مسیر بسیار طولانی برای استنتاج داشته باشین. یک کمی نشون میده که دستور آ به سمت اپسیلون میره، دستور آ رو اپسیلون دستوری هستش که ممکنه که این در مورد شما نتونین، در مورد اینکه گرامرتون چقدر طول استنتاج برای یه ورودی احتیاج داره رو یه باندی به شما حداقل بده. پس یکی از چیزهایی که ممکنه که برای ما مضر باشه همینه. یکی این که ممکنه مثلا شما دستورات شبیه این داشته باشین. توی مثال اولی که من کانتکست فری لنگویج داشتم معرفی میکردم، مثلا آقای دهشاد گفت که خب آر بی رو دارین، بعد بی داره میره به شارپ، خب شما اونا رو حذف کنین ببینین آ رو شارپ دیگه. من تعمدن اون رو نوشتم که حالا این کارا رو انجام بدین، ولی همین حس برای شما ایجاد شد. عملا کاری که اونجا انجام میده دستورات شبیه این، حتی شما رو میتونه توی لوپ بندازه. درسته شما هی آ رو بندازین توی بی، بی رو بندازین توی سی، بعد دوباره هی برگردین اینو.
و شاید اصلا نتونی از این لوپ بیایم بیرون. خب عملا پس اینجور دستورات دستوراتی هستن که زیاد شاید خوشایند نباشن، ولی ممکنه توی گرامر شما مجبور بشین که این کار رو انجام بدین که بتونین یه سری اشیا رو یا یه سری از اعضای زبانتون رو معرفی کنین. اولین فرمی که ما میخوایم بدیم، نورمال فرمی که میخوایم بدیم که کتاب فقط همین نورمال فرم رو گفته، تحت عنوان نورمال فرم چامسکیه. من اجازه بدین که سریعا معرفی کنم که این دستوراتش به چه صورتیه. یک گرامر رو شما در نظر بگیریم مثل جی. خب ما میدونیم که بس این شامل یه سری متغیرها هستش، شامل سیگماه، یه سری قواعده که پرودیوس میکنه اشیا رو، بعدش هم یه نماد است. خب باز جهت یادآوری، پس آر اونجا هنوز هست دیگه. آر زیر مجموعه ای هستش از این جور زوجهای مرتب که با آر رو امایش میده. من در صورتی این گرامری که در نظر گرفتم، پس این یه سی اف جیه، در صورتی این گرامر رو میگم که یه گرامر توی فرم نرمال چامسکی یا یه سی ان افه. اگه این مجموعه آری که اینجا دارم به این صورت باشه، به این صورت باشه، آر زیر مجموعه باشه از وی سب داره وی دو اجتماعش با یه زبر سیگما. خب یه کتاب یه دست شما دارین چک کنیم ببینید کمینه اشتباه ننوشتم. این داره به شما میگه چی؟ دستوراتتون سمت دومی که دارین استفاده میتونین شبیه اینه. آ رو میبره مثلا به بی سی، دوتا بیشتر نداره دیگه، از وی میره به وی دو دیگه، نه؟ پس به این صورته. این داره به شما میگه که یا دستوراتی هستن که آر میاره به یه شیه، پس مجموعه دستوراتی که سی ان اف دارن به این صورته. توی بی این متعلق به سیگماست. پس یه سی ان اف یه سی اف جی هستش که دستوراتشون از این جنس باشن دیگه. پس طول یه دستوری از این جنس حتما این سمتش از طول دوه، بیشتر نیستش. اینجا هم که به تکاسی میره، درست کنم. خب سوال طبیعی این هستش که فرض کنید که شما یه زبان دارین، یه گرامر دارین شبیه این، این چه چیزی رو میتونین به این که حتما تولید نمیکنه؟ چه چیزی رو تولید نمیکنه؟ اپسیلون تولید نمیکنه دیگه، نه؟ قبول دارین که این اپسیلون نمیتونه تولید کنه برای شما دیگه. پس اگه من یه سی ان اف داشته باشم، زبانی که براش یه گرامر سی ان اف داشته باشم، زبانی که براش در نظر میگیرم حتما اپسیلون رو نداره. پس اپسیلون متعلق به این نیست. حالا ببینیم کاری که ما میخوایم انجام بدیم الان بگیم. میخوام بگیم که هر سی اف جی که به من بدین، زبانی که برام سی اف جی میگیرم، اگه اپسیلون ازش بردارم، حتما من میتونم یه سی ان اف بدم که زبانش با سی اف جی اولی یکسان باشه. پس این هدف اصلی که میخوام انجام بدم. پس من اینجا به هدف بنویسم. من میخوام کنارش یه گرامر دیگه هم برای شما معرفی کنم. اینجا می‌نویسن گرامر مشکله، احتمال میفته برای بعد از اد ما رو توضیح بدم. هدف این
یه CFG وجود داره که من میتونم این کار رو انجام بدم. زبانی که برای جیپسی در نظر میگیریم توی CNF نوشته شده. CNF. منهای اپسیلون. حالا اپسیلون اگه داشته باشه کم میشه، اگه نداشته باشه که هیچ چی دیگه. میخوام به اینجا برسیم. خب گرامرهایی که شما دارین، خب اصلا قبل از اینکه به این برسیم من یه اون گرامر دومو حداقل معرفی کنم که وقتی این فرایندی که انجام میدیم که از یه دلخواه به CNF برسیم ببینیم که شما خودتون بعداً میتونید بازسازی کنین. بس من همین پایین بنویسم. بخونین گریباخ. خب اینا CFG هایی هستن که دستوراتشون اینجا از اینجا میان. خب ببینیم چی جوری هستن دیگه. دستوراتشون اینجوری هستن. گرامرهایی که دستورهاشون از فقط از این جنس باشن به اینا میان دستورات از نوع گریباخ. خب دقت کنید دوباره این زبان این دستورات اینجوری هم اپسیلون رو برای شما تولید نمی کنن. همین قضیه که اینجا داریم میخوایم اینو بهش برسیم میتونیم برای گریباخ نورمال فرم هم همینی بگیم. یعنی که یه جیزگوندی توی GNF هست که اینجا بنویسم جیزگون. پس اینو باید جهت اطلاع بنویسم. جیزگان پس توی GNF دیگه. خب فرض کنید پس شما یه گرامر دارین گرامر جی دارین که اون بالا هست با یه سری از مجموعه از دستورات. من از داخل این گرامر ایدم چیه؟ ایدم این هستش که اگه من اپسیلون اولین کاری که میخوام انجام بدم اینه که اگه یه دستوری از نوع اپسیلون داشته باشم یا یه دستوری از نوع آ بره به ب داشته باشم، هر دو متغیر باشم، اینا رو یه جوری میخوام حذف کنم، ولی حذف کردن تعریفی باشه که تأثیر روی زبان اصلی من نداشته باشه. پس اجازه بدید من یه تعریف اینجا بنویسم. چی آقای داشته؟ بگیم باید همین بچه هم بشنم باید نیست. نه اشکال نداشه. نه اشکال نداشه. آره دیگه اگه اینم چیز نباشه تکازوی ها رو تولید نمی کنه. متغیر میمونه؟ نداشته باشه. چرا؟ B1 رو ببر به C. نه B1 رو ببر به C جز این دستورات هست. B2 رو ببر B1 رو ببر به C1 کوچیک، BN رو ببر به CN کوچیک. چرا؟ اگه B1 و BN نتونه 0 باشه. آها N نتونه 0 باشه. آها گفتم N 0 هست دیگه. آره. اگه نباشه که اصلا تک عضویای سیگما هم تولید نمی‌کنه اصلا. هیچی طوری. آره وقت چنین استاره حتما یه
چیزهای اولیه رعایت میشه. خب چی داشتیم میگفتیم؟ آیا دلشان آها تعریف آه اینه که من خودم نوشتم چی میخواستم تعریف کنم. آها دستوراتی که به این صورت هستن آره میبرم به افسیلون، من اسمشونو میذارم افسیلون رول. و دستوراتی که به این صورت هستن همونایی که گفتیم که مشکل برای ما ایجاد میکنن، ما اسم اینا رو میذاریم یونیت رول. پس یه سری اپسیلون قاعده داریم، یه سری قواعد یکه بخونیم. قواعد یکه داریم. هدف چیه؟ هدف این هستش که من اینجور چیزها رو حذف کنم. من گام اولی که میخوام انجام بدم گرامر جی رو به شما دادم، فعلا به انتهاش میخوام به اینجا برسیم. گرامر جی رو به شما دادم، بعد میخواین گرامری به دست بیارین که اینجور دستورات رو ازش کم حذف کنین، ولی ممکن یه سری گرامری یه سری دستورات دیگه توش بذارین، ولی از این جنس دیگه نمیخواین داشته باشه. من برای اینکه این کار رو انجام بدم با آر شروع میکنم، بعد میام آر بار رو اینجوری در نظر میگیرم، آر حتی اینجوری در نظر میگیرم. آر حتی در نظر بگیریم کوچکترین مجموعه ای که مجموعه از دستورات از قواعد. خب توی همین الفبایی که اینجا هستم من دارم کارم رو میبرم جلو که شامل آر باشه، پس یه گسترش از و تحت این دوتا قاعده که میگم بسته است. میسیم شرایط زیر ویژگی های زیر بسته است. دوتا ویژگی میخوام بگم. ویژگی عملا میخواد کاری انجام بده که اینجور چیزها رو حذف کنه توش. شرط یکش اینه، این کوچکترین بودن به من خیلی کمک میکنه. شرط یکمون میگه جی بم سیم، اگه اینا رو من داشته باشم که آر داشته باشم به آلفا بی بی گاما بی و به اپسیلون داشته باشه، اینا متعلق به آرتون باشه، این دو دستور توی آر باشه، توی آر حد باشه، اون وقت مثلا تو آر باشه کافی.
آلفا گاما متعلق آر حد باشه. این عملا میخواد وقتی که من گسترش میدم به آر حد، آر حد تمام دستوراتیه که آر داره رو طبق این چیزی که در نظر گرفتم گسترشی از آر داره، تمام دستورات آر رو داره، ولی از جمله من میخوام این دستور رو بهش اضافه کنم. عملا بعدا میخوام ببینیم که اگه من توی آر حد کار کنم احتیاج ندارم اصلا که اینجور دستورات داشته باشه، و عملا این فرایندی که من دارم توی خاصیت بستاری این کوچکتر مجموعه رول دارم اعمال میکنم، اولین میخواد یه کاری کنه که توی استنتاج هایی که من توی این گرامر با این دستورات در نظر میگیرم اولا بگم که این بلا اثر. شرط دو رو میخوام برای یه حالتی که یونیت رول ها رو شما میخواین حذف کنین اینجا، برای اینا میخوام بگم. پس این نمیگم اگه چیزی بمیسیم، اگه آ چیزی بمیسیم اشکال نه، اگه آ اگه اشکال ایجاد کرد برمیگرد، اگه آ به بی بره اینا و بی مثلا به سی بره، میتونیم اینا رو عبارت هم بدیم. اینا متعلق به آر شدن، این دوتا ما یه آ به سی میره رو متعلق به آر در نظر بگیریم، متعلق به آر حد در نظر. این عملا میخواد رول های یکه رو برای شما حذف کنه، کاری که میخواد انجام بده این. ممکنه مجبور بشیم که این یکم کلی تر کنیم، اگر تو مسیری که حرکت میتونی اگه احتیاج داشتیم این میکن کافیه دیگه نه؟ چی؟ آره آلفا گاما میتونه تویی هم باشه دیگه، یعنی اپسیلون هم باشه. میخوام ببینم که احتیاج هست واقعا اینقدر چیش کنیم. خب اینجا اگه چیز احتیاج بود آلفا و گاما هم اینبار بسر. خب اولین چیزی که میخوایم بگیم این فکت رو ببینیم قبول داریم؟ خب گرامری که توسط این آر حد تولید میشه رو اسمش رو بذارین جی حد. من هیچ چی رو تغییر نمیدم، فقط مجموعه قواعدم رو دارم تغییر میدم، مجموعه قواعد رو دارم بیشتر میکنم عملا دیگه. درسته من به ازای هر کدوم از اونایی که هستش یه جوری مثل مود اسپوننس لاجیکه، یه جوری ما کات دارم میزنم و این وسطی رو دارم توی مجموع دستوراتم اضافه میکنم. انتظار طبیعیمون هستش که گرامر اولیه که در نظر گرفتیم مساوی بشه با زبان گرامر اولیه که در نظر گرفتیم با زبان جی حد یکسان بشه. خب اول واضحه که این ور زیر این ور هست، چون هر دستوری که اینجا یه رشته برای شما تولید کنه همه اون دستورات که اینجا هستن دیگه، پس واضحه که این سمت رو داره. اون سمت اگه دستوراتی دقت کنیم، من فقط یه توضیح بدم، اگه توی مسیر حرکتیتون به ایکس میخواییم برسیم، اگه توی مسیر حرکتی که شما دارین حرکت میکنیم به ایکس میرسیم، دستوراتی از این جنس استفاده کرده باشین، بر اساس مسیری که داریم میدونین که میتونین به جاشون از این جنس دستور بذارین. دستوراتی از این جنس هم استفاده کردین، بر حسب چیزایی که داریم باز میدونین که میتونین اینو تبدیل کنین و به این صورت بنویسین. هر دوی این دستورات توی آر هستن دیگه. پس واقعا اگه دستورات از این جنس آر حد استفاده کردین، شما به جاش میتونین دو تا دستور شبیه این استفاده کنین دیگه. پس عملا یه مسیر استنتاج دارم که فقط از دستورات گرامر جی استفاده میکنه و اینو من میتونم تبدیل کنم به ایکس، بنابراین یعنی این ورش هم برقرار هست.
پس عملا کاری که ما اینجا انجام دادیم اینه که گرامر یک کمی گسترش دادیم به مینیمم اطلاعاتی که احتیاج داریم که زبانش با گرامر اولیه فرقی نداره. حالا خب این گرامر گسترش داریم، این چه فایده‌ای داره برای من؟ میخوام بگم که عملا توی گرامر جیهت اینه باید الان اثبات کنیم، تو گرامر جیهت هر استنتاجی که یه عضو از زبان داره برای شما میده نیاز به استفاده از اپسیلون رول یا نیاز به استفاده از یونیت رول نداره، هیچ کدوم نیاز به هیچ کدوم از اینا نداره. پس اینو با عنوان ادعا بنویسیم. سالا من نوشتم سیگما استار، میتونه هر جا باشه. بهترش نمیدونم چیزی بگیسیم. این اسمش رو بذارین دی، یه استنتاج دیگه، یه سری گام ها داره، من پایین یادآوریش رو انجام میدم. بذارین این الان بنویسم بعد ادامه بدیم. این یعنی این که من یه اینی دارم که اینجا شروع میکنم به مثلا یه آلفای یکی میرسم، آلفا دوی میرسم تا اینجا به ایکس میرسم، همه توی جهت استنتاج دیگه میگم این دقیقا همینه. این یه تعداد اعراض داره شویش استفاده میکنین دیگه، همین طول مسیری که شما حرکت میکنین من میگم طول استنتاج. اگه من یه استنتاج شبیه این داشته باشم میرسه با طول مینیموم باشه، اپسیلون رول و یونیت رول به کار نرفته است. میخوام اینو بگیم، خب اگه اینو بگیم یک گام از مرحله این که من دستوراتی از جنس، خب توی نورمال فرم چامسکی من دستوراتی از جنس A به B رو دیگه ندارم دیگه، چون حتما دو عضوی هم بس این حتما باید دو عضوی باشه. بعد دستورات از نوع اپسیلون هم دیگه ندارم دیگه. اگه این ادعا رو ثابت کنم قبول دارین که پس من حتما گسترش دادم زبانمو به یه مجموعه از دستورات، تو مجموعه دستورات دیگه اپسیلون رول و یونیت رول استفاده نمیشه. یعنی یه گام اساسی رو برای اینکه یه گرامر رو تبدیل به CNF کنیم برداشتیم. فقط میمونه که ممکنه که دستوراتی که من اینجا استفاده میکنم این دستورات بیشتر از دوتا داشته باشه. احتمالاً حدس میزنیم اونا رو باید چی کار کنیم. فرض کنیم که اپسیلون رول ها رو شما حذف کردین، توی گرامر دلخواه دادن و یونیت رول ها رو با همین فرآیندی که الان گفتیم حذف کردین، ولی ممکنه الان پس از این جنس دستورات نداره. این جنس دستورات که محل بحث ما نمیشن چون توی CNF مجازه، میمونه دستوراتی که مثلا B C اینجا D باشه. پیشنهاد میتونین به جایی که حالا بی سی الان اینجوری گفتن یه حرف بگیریم، مثلا اگه دی باشه پس این طبیعیه که به ذهن برسه دیگه،
اگه این دو تا مرحله اول ما انجام داده باشیم تا اینجا، اگه مثلا یه دستور شبیه A B C D داشته باشم، من اینو میتونم اینجوری بنویسم A B E E C D. ها چی؟ یه متغیر جدید اضافه میکنم. آره این ای یه متغیر جدید. پس این فرآیند اون انتهایی واقعا ساده، این کار اینقدر انجام میدیم که همه بشکنن. برای جی ان اف ای؟ آها شما توی یه چیز هستین ماشین، من فکر کردم با این جی ان اف اینجا دارین کار میکنم. خب اونا یه رده های خاصی هن. برای این الان داره میگه که رده گرامرهای اونا اون جی ان اف هایی که میگیری خواسته اون رده رده همون رگولار ها باقی میمونن دیگه. متغیرها رو حذف کنین کوچیکه؟ نه احتمال ممکنه که توی وقتی نرمال فرم میسی تعداد دستورات زیادتر هم بشه، یعنی مجبور به متغیر جدید داشته باشه و اتفاقا احتیاج داری. میگم ممکنه که دستور غیر سی ان اف ای که در نظر میگیرین برای زبان رگولار باشه بتونیم مثلا اون کارهای خاص انجام بدیم، اون میشه حالت خاص. برای دستور کلی که برای کل سی اف. خب این حالا کمک کنیم با هم اثبات کنیم. خب فرض کنید که شما یه استنتاجی دارین، خب طولش فرض کنید M باشه، اون طول مینیموم M باشه، یه استنتاجی دارین، حالا هرچی یه طول مینیموم باشه، یه استنتاجی دارین که به از S به X رسیدی. اما فقط با اپسیلون کار کنیم ببینیم که واقعا اپسیلون میتونه توش استفاده بشه یا نه. فرض کنید که مثلا پس یه دستور اپسیلونی توش استفاده شده، مثلا دستور شبیه این عبارت های طبیعیش ننویسم، پس چه این دستوری توی این استنتاج دی شما استفاده شده، داره به شما چی میگه؟ داره به شما میگه که شما مثلا استنتاجتون داشتین انجام میدادین، بعد یه سری گام هایی برداشتین، خیلی عدد بدین مثلا این برداشتین اومدیم مثلا به یه آلفا و بیو اتای رسیدیم، بعد یه سری از اینجا از این دستور استفاده کردیم مثلا آلفا و اتای رسیدیم، اینجا استار بذارم، بعد رسین خلاصه به ایکس. خلاصه یعنی یه جایی مثلا بی ظاهر شده و میخوام بگیم که چنین دستوری از این جنس توش استفاده شده دیگه، بی ظاهر شده. بعدش هم شما به این سوال نشون آلفا و اتا میتونن اپسیلون باشن؟ هر دو همزمان نمیتونه اپسیلون باشه هر دو همزمان، چون جز دستوراتی که من الان دارم. چرا نمیتونه اپسیلون باشه؟ چی؟ آها اینجا بنویسیم، من الان میگم چرا نمیتونه. اینجا بنویسیم برای هر ایکسی که مخالف با اپسیلون باشه،
پس این ایکس باید مخالف اپسیلون باشه. چون اگه اپسیلون باشن که این ایکس باید اپسیلون باشه دیگه، نه؟ پس برای اون چیزی که ادعای کردم برای ایکس مخالف با اپسیلون. پس آلفا بتا نمیتونن اپسیلون باشن. پس این بی که من اینجا دارم استفاده میکنم حتما ما قبلش تولید شده بود. یه سری عملیات انجام دادیم به آلفا بتا رسیدیم. پس من حتما مثلا یه گاما و تتایی داشتم که بی وسطش بود، یه سری عملیاتی انجام دادم، اومدم رسیدم به اینجا. یعنی چه؟ یعنی من میتونم اینجوری بنویسم. چی؟ من میخوام ببینم که ما قبل این من حتما آره دیگه، من همونو میخوام بنویسم. یعنی میخوام بگم حتما بی قبل از این مرحله یه جایی ظاهر شده. خب پس مثلا ما یه انتگامی اومدیم به یه تتا بی اتا بتا، بعد یه سری اینجا رو باید یکم بهتر برسیم، عملیات انجام بدیم، اومده آلفا بی بیتا. خب یعنی چه؟ من این میخوام یک گامی بنویسم، یعنی یه دستوری شبیه این دارم. من توضیح رو بدم اگه احتیاج بود فرمال ترش کنم. من میگم که یه استنتاج داشتم حتما به یه جایی رسیدم توی یه گامی، چون این آلفا اتای من تو اپسیلون نیستن، یه جوری من اینو تولید کردم دیگه قبل از بیه. بعد یعنی که حتما من یه عملیاتی انجام دادم که توی اون عملیات تتا بی این تبدیل به این شد. من میخوام بگم یه دستوری شبیه شماره یک چی میگه؟ دستوری شبیه این باید بگم که توش وجود داره. اون کسی میتونه بگه چیجی وجود داره توش؟ چیجی بمیسیم؟ به من هدف بگم میخوام چی به دست بیاریم. من میخوام بگم یه دستور شبیه این استفاده شده توش. دستور بی اپسیلون رو داریم. یه گام رو من میخوام کوتاه کنم دیگه، چون که توی آر هد من دستور اینو دارم دیگه. اونو کوتاه کنم از اینکه این استنتاج مینیمم هستش دچار مشکل میشه. حالا مرحله آلفا بتا هست. دقیقاً اینکه قبلش در نظر بگیرید، هر چیزی باشه اسمش رو بذارید آ. چی رو؟ قبلیشو؟ دقیقاً اینو قبلش. اون چیزی که ازش آلفا بتا هست اسمش رو بذارید آ. آلفا این بی دیگه. بتا از آ میریم به آلفا بتا تا چرا؟ از آ میریم آها خب این دقیق نیست، این دقیق نیست. کل این که الان یه سمت چپ یه متغیر باید باشه، من به این خاطر میخوام اینجا رو جدا کنم دیگه. نرین آقای رسانی به سمت پران خود، بیرون مستقیم هم بریم جدا. آره دیگه، اینی که همون چیزی که جز فرض منه. من الان میخوام یه گامو حذف کنم، حالا گام کوچیک‌تر کنم ولی همین ایکس رو برسم بهش. حالا این بتا اپسیلون رو مسیر قبلش هر جا که بتا داشتیم اپسیلون بذاریم،
خب شاید استفاده نشده باشه. من فقط الان فرض می‌کنم که یه بی ار اپسیلون مثلا اینجا استفاده شده. از این می‌خوام استفاده کنم. از اینکه آلفا اتا نمیتونن اپسیلون باشن، می‌خوام بگم که بی قبل از اینجا حتما ظاهر شده. پس قبل از اینجا وقتی بی ظاهر شده، بقیه عملیات داره یه جای دیگه انجام میشه دیگه. اون بقیه عملیات رو من باید یه جوری اینجا دقیق بنویسم. یه مرحله یه چرا آلفا بتا اتا داریم؟ درسته آلفا بی اتا داریم، درسته بعدا بی رو ببریم به اپسیلون میشه آلفا اتا. خب ببین استنتاجمون الان اینه ها، استنتاجمون این بفرم بتا میدونیم میره به اپسیلون دیگه، چون بتا رفته اپسیلون اومده این دستور داده و این دقیقا دی منه الان. خب آلفا بی ها؟ آلفا بی اتا حذف کنیم؟ خب همین یه گامه دیگه؟ حذف کردن یعنی چه؟ همین یه گامه دیگه؟ نه نشد دیگه، من اینه که حتما این عملیات انجام دارم، یعنی از این دستور دارم میگم که توی استنتاج فرض کردم استفاده شده دیگه، یعنی یه گام باید بردارم دیگه. حذف کردن که خودمون نمیتونیم بسیم مرده قبلی، میخوام ببینیم نمایشش چی جوری باشه. آلفا و اتا رو بعد بگین یه دو قسمتش ثابت میمونه. آها من ایشون هم همین آخری کار میخوام به همونجا برسن دیگه، مثلا اینجا یه اسی بذاریم اما کم میاریم. اون آلفا یک اتا یک اتا یک. من میخوام بگم که شما الان این آقای نوری میخواین قسمت اولتون بذارین، یعنی قبل از این بذارین، یک گامی میخواین بیارین. آلفا اتا. خب اگه این باشه، خب حتما بی اینجا ظاهر شده، یعنی که عملیاتی که من دارم انجام میدم روی اپراتورهایی هستش که دو تا طرفش هست، این بتا نیست بی. خب این عملیات من اینجا دارم با این فرآیند نشون میدم. خب از داخلش میتونید دستور شبیه این بنویسیم. بگیم موسوی بگیم های موسوی آخرین باری که از یه رودی استفاده شد و قبل از اون مرحله که بیو میداد و سمت راسته شد در نظر بگیم بیرو اینجا هستش منظور بیر ظاهر میشه بگیم آره سمت راست چه بشه استارتو بیرو آخرین مرحله قبل از اون آلفا بی اتا آلفا بی اتا بل آخرین مرحله قبل از اون در نظر بگیرید که همینه اولین جایی که بی ظاهر نشد. آلفا بی اتا یه نمبر تا اولین جایی که بی ظاهر نشد. یعنی من از اس شروع کنم یه یه تا تا آ اتایی دار اینجا هنوز بی ظاهر نشد. یه بی ظاهر نشد خب حتی آلفا بی اتا هم
تتا آلفا بی این یک. اینجا مثلا فرض کنیم با این تا اومدیم اینجا، این شده تتا آلفا بی، آلفا بی. خب میخوایی اینو بتا بذاریم، اتا بتا. خب از این یه سری عملیات انجام دادیم، فرسون بی حرکت نکرد دیگه. من اصلا اون قسمتش اشکال نداره حرکت کنه یا نکنه که، چون من به این طول احتیاج الان اصلا ندارم. خلاصه یک گامی من برمی‌دارم که اینو تبدیل به چنین چیز می‌کنم که بی داره ظاهر میشه، این سمتش و این سمتش یه چیزی هست، ولی یه جای بی داره ظاهر میشه دیگه. بی بر حسب اینکه یه جانشین یه متغیر میشه داره ظاهر میشه دیگه. هر دستوری باشه دستور شبیه اینه دیگه، آلفا بتا. خب این دستور اینجا ظاهر شده، پس من چه این دستوری توی مسیر استنتاجم دارم. آلفا بتا اتا، پس چه این دستوری توی مسیر جان آلفا بیتا، چه این دستوری دارم. از جمله گفتم که توی مسیر استنتاج دستور بی اپسیلون دارم دیگه، نه؟ خب بر ترتیبی من میخواستم به کجا برسم؟ پس با یک گام میخواستم به اینجا برسم دیگه. این گام الان من میتونم حذف کنم. این گام چیزی میتونم حذف کنم؟ این گام نمیتونم حذف کنم. این الان حذف کنیم آخه آلفا اتا تولید نمیشه. آخرین جایش رو بگیریم. آها خب همون من تو ذهنم معقب بود دیگه. خب ببینید من بعد از یه سری گامایی به آلفا بار و اتبار رسیدم دیگه. آلفا بار و اتبار اینجا خلاصه این دستور شما، آها شما دستور آلفا اتبار رو میخواییم بذاریم. خب کوتاه نمی کنه. چرا؟ خب اون دستور یعنی حد اکثر هم شما ماکسیموم این که آلفا بار اتا بار رو تد حض میکنید. حس شدیش رو بگیریم از در میخوام چی بگیم. فرض کنید که چنین چیزی داشتیم، پس حتما توی مجموع دستورات هم از اینجا به اینجا آ به آلفا بی اتا میره رو دارم. خب از طرفی بی به اپسیلون میره رو دارم، پس من از تتا آ بی میتونم به تتا آلفا اتا بتا برسم. قبول دارین؟ پس اینو من میتونم به این سادگی تتا آ بی تو یک گام برسم به تتا آلفا اتا بتا. خب اگه اینجا توی کاگام باشه به اینجا رسیده باشم، پس تا با کاگام هم دوباره میتونم به آلفا آلفا بار و اعتبار برسیم. اینجا هم اگه با مثلا تی گام رسیده باشم، اینجا هم با تی گام به ایکس هم میرسم دیگه، نه؟ خب اینجا الان یک گام کم شد دیگه درست. و از مینیموم بودن این با مینیموم بودن این در تناقض. یه نفر گفت استقرار، بعد من بدونم واسه چی گفتن. آه بگی برای اینکه اگه بمون فقط با همون حالت قبل بره جلو، یه حالت اضافه تولید نمی کنه با من کار ندارم. الان چند تا تکرار داره، ولی یکی از تکرارها رو دارم کم می کنم دیگه، یکی از گام ها رو دارم کم. استنتاج مینیموم تر به این آقای موسوی. چرا؟ بعد از بی به چند بار دو طرفش چیزی اضافه کنید.
باشه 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 بچه باشه بگین آرمون سمیه یه بار بگی که طاقت داشته باشه بریم توی بی خواه اینا رو همون چیز گذاشتم دیگه به آلفا اتا به بارها رسیدم دیگه هر چی دوست همون افسلون بیه هر کدوم از این دستورها رو انجام بینی یه دونه از دستور افسلونی هم میتونی استفاده کنی بعد گام کوتاه میشه دیگه قبول دارین؟ یه به یه از یه نظرهای قبول دارم حرفتونو ولی اگه هم هر جا رو در نظر بگیرین یعنی اولین جا از این سمت هم در نظر بگیرین شما اگه هر کدوم از این اشکالات رو بگیرین یعنی که از این جنس دستور دارین استفاده میکنین به محض اینکه از این جنس دستور استفاده که هر جا باشه شما میتونین از این هم استفاده کنین بس از این جنس دستور هم میتونین به جاش قرار بدین یعنی هر جا هر کدوم از این اشکالاتی که شما میگیرین ایجاد بشه یه گام رو من واقعا میتونم بیارم پایین تر خب من اون حرف اولی که داشتم میزدم میخواستم یه نمایشی بدم که ما قبل از این بی هنوز دست نخورده یعنی حتما مجبور بود دست نخوره برای اینکه وگرنه این دوتا رو اگه بخواستیم میخواستیم افسون در نظر بگیریم یعنی که اینا باید یه جور تولید میشدن دیگه اگه تولید میشدن یعنی ما قبل از این میبایست تولید میشه این حرف درست هست ممکنه یه سری یه کمی دقیق تر میبایست مینوشتیم که حالا این از من دیگه بپسید مشابه همین کار رو برای بی ار و آ انجام میدیم همین بحثه بهتون ساده‌تر هم هست میذارم به عهده خودتون که این کار رو میتونیم اونجا انجام بدیم اینو اینجا توضیح داده بودن دیگه ببینید شما فرض کرد من گفتم که رسیدم حالا بارها رو اجازه بدیم بردارم رسیدم به آلفا و بتا بعد از اینجا اپسیلون استار کردم آلفا اتا شد و بعد یه استار زدم اومدم اینجا دیگه نه اگه بی همینجا ظاهر شده باشه یعنی از ما قبل ظاهر نشده باشه یعنی آلفا و اتا اگه یک چنین چیزی وجود نداشته باشه ما قبلش یعنی آلفا و اتا اصلا تولید نمیشن برای من دیگه نه میتونن اپسیلون باشن دیگه هر دو باید اپسیلون باشن دیگه اپسیلون باشن یعنی که ایکس من باید اپسیلون بشه مشکل نداره یعنی باید حتما ما قبل از اینجا یه جای بی تولید شده باشه خب همین کار رو برای این قسمت انجام میدیم پس عملاً چیزی که اون ادعایی که گفتیم به این صورت اگه در نظر بگیریم الگوریتمی که تبدیل میکنه پس اول با اون فرآیندی که گفتیم طبق این سینتوق گزاره قبل قواعد حذف می‌کنی خب از این جنس بس و این میشونیم مثلا شماره یکش بذاریم شماره دو برای هر دستور شبیه این به این صورت میمیسیم یه متعهد جدید در نظر میگیریم به این صورت سی باید به کجا بره؟ به بی دو بی.
تعداد متغیرها متناهی هستش، پس این عمل حتما تمام میشه. تمام دستور، تمام قواعد تبدیل شد. خب دستوری که برای این ساده، حالا بنویسیم مثلا همون چیا بودن، یکی این بود دیگه. همه حالت های پوشش بود، سمت خب بریم یه مثال بیاریم بریم دوش اشرا کنیم. خب دستورات ما چی بودن؟ اس میاد به صفر، اس یک و اپسیلون دیگه. این گرامر جی من این بود دیگه. واضح هستش که این گرامر گرامر همین هم خوبه دیگه، مثالش نه؟ یه متغیر داره هم چیز داره دیگه. بعد اینجا هم اپسیلون، اپسیلون دستور الان پر اینجا داریم، باید ارسیون دستور رو هست کنیم. پس چیزی که برای شما اضافه میکنه چیه؟ تبمون آر حد دیگه داشتیم، پس این رو باید الان اضافه کنیم. خواهد جایی بگیسیم اس به صفر یک میره، اون دستور قبلی داره، من ارسیون دستور الان میتونم هست کنم دیگه. پس یکی این دستور داریم و اس به صفر اس یک هم کنم. آره فکر میگم اینجا یه الگوریتم یه چیز اضافه بیاین همه انجام میدیم. این رو سه بذاریم، دو این رو بذاریم. به ازای هر دستور شبیه این A میره به A هر چی باشه، به ازای هر A که در نظر بگیریم یه متغیر بهش اضافه کنیم به زبان A رو ببریم به A. مشکل حل میکنه دیگه نه؟ نمیکنه؟ نه تمام، نه تمام به ازای هر چیزی که توی به ازای هر چیزی که توی سیگما هست یه متغیر AA بهش نسبت میده. تمام نمادهایی که اینجوری هستن توی دستوراتون اضافه شده تبدیل به این میشه. بیاین روی این الان اجرا کنم. خب بعد اشکال بدیم. پس با این توضیح من یه دارم یه A صفر به صفر میره رو اضافه میکنم، A یک به یک میره رو اضافه میکنم. پس این دستور من الان اینم میشه S به A صفر S A یک میره، این که S به A صفر A یک میره. همه همه نوشتم الان دستور جدید من این، تنها چیزی که الان یه ستایی اینجا دارم دیگه، این رو باید تبدیل کنم. پس این رو تبدیل میکنم به S به A صفر E میره، E هم به S A یک میره. اشکال داره؟ پس اونو سه بذارین، اینو دو. به ازای هر نمادی که عملا نمادهایی که توی گرامرتون استفاده شده کافی برای شما، به ازای هر نمادی که از سیگما میگیرین یه متغیر بهش نسبت میدین.
و عمل جانشینی رو انجام میدم دیگه. جام عمل جانشینی که این از جنس متغیر کنم برش. خب من پمپین دمارم میخوام بگم. بسه بگم براتون برم. یه مثال دیگه هم یکم اگه پیچیده‌تر حل کرده بودیم و جلسه قبل چه مثالایی حل کردیم برای کانتکست فری؟ این الان اپسیون دستور داشت یک نداشت و اتفاقا خوب بود به حسب این همین چیزی که آقای درشاد گفتن از جنس ثابت هم داشت. این هم گفتیم که چیجوری تبدیل کن. مثال دیگه هم حل کرده بود نه؟ فقط اگه طولانی باشه اینجا نوشتنش سخت میشه. تعداد صفر و یک ها برابر باشه. دستوراتش رو بگیم چیکار کرده بودیم. خب یه زبان داشتیم که اینا رو داشت. عملا من زبانی که در نظر میاد اپسیلون رو نداره دیگه، درسته؟ یعنی که اپسیلون رو بعد میتونیم بهش اجتماع کنیم هیچ تاثیر خاصی با هم نداره. خب صفر رو یک هر دو رو داریم چون تو زبان. حالا اینجا هم دوباره چیز نداریم دیگه، یک نداریم. حالا صفر یک رو داریم، پس من یه ای صفر رو میبرم به صفر. اپسیلون رو چجوری باید حذف کنیم؟ اپسیلون رو حذف کنیم S صفر یک صفر صفر S. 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 این یک گام اول. چی؟ آها اس به اس بدیهیه دیگه، هیچ کاری نمی یعنی بی فایده هستش نوشتنش معنی. خب اینا رو میخوام تبدیل کنیم. ای صفر رو میبریم به صفر، ای یک هم میبریم به یک. پس اینا جز دستورات میشن. گام بعدیمونه دیگه و حالا اس هم اینجا داریم. بعد چه چیزهایی باید اضافه کنیم؟ اینا رو باید عوض کنیم. پس اس میره به ای صفر و ای یک، ای یک و ای صفر، اس اس. خب اینا رو داریم، فقط اینو باید تبدیل کنیم. نمای تبدیل کنیم و کامل بشید. خب پمپینگ دما رو من بگم. یه زبان میتونی مثال بزنی کانتکست فری نباشه؟ سخت شد. چی؟ چرا نیست؟ خب من ایده کلی رو بدم. ما جلسه قبل وقتی اولین مثال آوردیم، K
کنارش پارسلیش هم برای شما رسم کردیم. این میتونه رتر رسمی هم اینو به این که به چه صورتیه. اگه پس من یه رشته داشته باشم توی گرامر تولید بشه، این رشته دارای درخت تجزیه است. درخت تجزیه که میگیریم پس مثلاً یه ریشه داره که اون بالاییش هستش و محصولاتشون اعضایی هستن که لیبل های برگ های شما هستن که همون دارن زبان شما رو مشخص میکنن برای شما. فرض کنید که شما یه رشته دارین که طول این رشته خیلی بزرگه، این خیلی طولانی، یه رشته خیلی طولانی است. شما مجموع دستوراتی که دارین مجموع دستورات متناهیه دیگه، نه؟ بعد شما بس درخت تجزیه اون رشته بسیار طولانی رو رسم میکنین. پس فرض کنید که مثلا درخت تجزیهش رو رسم کنید به این صورت شد. این درخت تی باشه، از اینجا شروع میشه، این مجموع قواعدی توش استفاده شده. اگه رشته من واقعا خیلی طولانی باشه، خیلی بزرگ باشه طول رشتن، من تعداد دستوراتی که دارم تعدادش متناهی دیگه، از یه عدد خاصی که بیشتر نیستش. پس طبق اسنان کبوتری یکی از این دستورات باید تکرار بشه برای شما حتما. پس فرض کنید که شما استنتاجایی که توی مسیر درخت انجام دادیم، مثلا اینجا اول اینجا هستش که استفاده کردیم، بعد کلی اومدیم، بعد اینجا هم دوباره دستور رول آر رو استفاده کردیم. رول آری که اینجا استفاده می‌کنین برای شما یه قسمت یوش تا اینجا درست میشه، تا این مرحله اومدی، بعد یه قسمت بی رو برای شما میسازه، بعد تو اینجا اومدین اصلا یه زد برای شما ساخت، بعد تا اینجا هم اومدین، اینجا فرض کنید که برای شما V رو ساخته، اینجا فرض کنید X رو ساخته، اینجا هم فرض کنید Y برای شما ساخته. این توی تکرار دوم شماست، توی این درخت استنتاجی هستش که شما درخت تجزیه هستش برای که یه عضوی که داخل زبان شما هسته شما ساختی. خب این زیر درخت رو نظر بگیرین، این اولین جایی که الان R رو من استفاده کردم، این که فرایند این که آر حتما تکرار میشه به خاطر این هستش گفتم به اندازه کافی طول اون رشته‌ای که انتخاب کردم بزرگ باشه دیگه. درخت من پس حتما باید مسیر همون بسیار طولانی داشته باشه. اگه مسیر بسیار طولانی داشته باشه پس حتما حداقل یکی از رول هایی که دارم استفاده میشن باید توش تکرار بشه. من اون تکرار رو در نظر گرفتم. خب این زیر درخت رو در نظر بگیرید که برای اینکه این آری که اینجا استفاده شده، این زیر درخت در نظر بگیریم، بعد اینجا هم این زیر درخت رو در نظر بگیریم. این زیر درختی که اینجا داریم برای شما در نظر، این ایکسی هستش که برای این قسمت داره برای شما میسازه و این زیر درخت برای این قسمت ها داره، این قبلا یه سری کارهای انجام داده، این قسمت ها ساخته شده برای شما. خب به جای این زیر درختی که در نظر گرفتیم اینو بعدین دوباره خود اینو بذاریم، برای شما چی میسازه؟ من کلن این زیر درخت رو بیارم به جای خود این زیر درخت بذارم. عملا چیزی که برای شما میسازه اینه که من اینو برداشتم، پس چیزی که برای شما دارم میسازم چجوری بنویسیم اینو؟ اینجا دوباره شما برای شما وای رو داره میسازه، وی رو میسازه، اینجا دوباره داره برای شما میسازه. به جای این آر این زیر درخت رو برداشتم این رو برای شما گذاشتم دیگه، نه؟ خب دوباره یه دستوری استفاده کردم، دوباره بعد اینجا مثلا آر رو بذارم، بعد دوباره به جای اون آره دوباره این زیر درخت رو بذاریم. عملا این قسمت هی داره توان میگیره به خودش. لرن پمپینگ داره میگه که اگه زبان شما کانتکست فری لنگویج باشه حتما چنین خاصیتی داره. داریم به چند قسمت تقسیمش میکنین تجزیه‌تون رو؟ حتما یه عدد وجود داره برای شما، اون همون قسمت تزریقی که از پمپی که شما میخواین انجام بدینه، یه عددی وجود داره که رشته هایی که بگیرین که طولشون از این عدد بزرگ باشه، همون چیزی که دارم میگم که رشته فرض کنید که خیلی طولانی باشه که توی زبان شما باشه، زبان کاندستری شما باشه، از اون طول بیشتر باشه، حتما میتونی براش تجزیه بدین. تجزیه که اینجوریه 5 تایی. کاری که اتفاق میفته
این توی تجزیه این دو قسمتی که اینجا در نظر گرفتم همزمان اپسیلون نیستن، این حتما توش داره یه اتفاقی میفته و کل این قسمتی که دارم میگیرم مقدارش از اون طول پمپینگ که در نظر میگیرین کمتره و میتونین اینا رو هر توانی که دوست دارین بدین همزبان توی هر توانی بدین، باز توی زبانتون باید باقی بمونه. علتش اینه که من خلاصه چنین پارسیتری براش دارم دیگه، پارسیتری داره از داخل گرامر من داره، من هیچ چیزی خارج از گرامر برای شما انجام نمیدم، پس چنین پارسیتری برای اون گرامر داره، یعنی که همه اینجور چیزا اضافه کردن های زیر درخت ها، یعنی کپی اصلی رو توی قرار دادن ها دوباره از گرامر داره به دست میاد، پس حتما عضوی از زبان میشه. با این توضیح پس لمه پمپینگ رو من به این صورت میبسم. Context-free language. این میشه همون عدد تزریق. خواهیم با همین نماد نشون بدیم. مثل یووی تکرارمون روی وی و وای انجام میشه. نه یعنی که اصطلاحی که آوردیم این قسمت ها هستش که من کارمو انجام بدم. اینو داری میگینی به لوپ نمیخوایم بخونیم، من میگفتم که اگه این تکرار رو انجام بدیم تأثیری نداره. خب اون تجزیه که اونجا داشت انجام میدیم از ستایی بود، پنجتایی که اصلا نبود. ا
اشکال نداره. اون رو کمی چک کنین، این حرفی که نوشتم درست. این الان اجازه بدید من این مطلبش رو بگم. این حرف درست. با این توصیف، همین مثالی که آقای باروتی گفتن من بنویسم. این کانتکستوری دیگه نمیشه. خب عدد تزریقتون در نظر بگیریم، مثلا پی باشه، دبلیوتون رو در نظر بگیرین، صفر به توان پی، یک به توان پی، صفر به توان پی. واضحه که دبلیو که دارین در نظر میگیرین بزرگتر مساوی طولش بزرگتر مساوی پی هستی، بزرگتر مساوی پی هست، یعنی اون شرط اولی که تو صورت قضیه هست برقرار شد. کاری که انجام میدین، پس شما حتما برایش یه تجزیه پنجتایی وجود داره دیگه. پس دبلیو رو شما میتونید به صورت U, V, X, Y, Z بنویسین. عدد تزریقی که میخواین، عددی که میخواین در نظر بگیرین آی مساوی دو رو چک کنید. بحثی که انجام میدین، من دیگه الان نمیخوام اینجا بنویسم، این که V و Y که میگیرین تگ نماد داشته باشن یا مثلا صفر رو داشته باشن یا صفر رو یک رو مثلا داشته باشن، هر کدوم از اینا رو داشته باشن اینو تبدیل به چیز کنیم چون ممکنه مشکل داشته، مشکل دار بشه. آن کنیم بی ان سی ان کنیم، این مثبت بشه. چی؟ آره ممکنه که از یه جنس باشه، مثلا یا آ باشه یا بی باشه یا سی باشه، اشکال نداره. ممکنه که از یه جنس نباشه، یعنی بیشتر از یه دونه باشه، که حالا ستان با حال چیز که ستان نمیتونه چون وسطش داره پی میشه دیگه، درسته؟ خب بنابراین اگه یه دونه ای باشن، هر کدوم هست، هم x هم y، اگه یه دونه ای باشن وقتی توان دو میرسونی توازن به هم میخوره دیگه، قبول دارین؟ اگه V و Y شما از یه نماد تشکیل شده باشن، هر کدومشون توازن رو به هم میزن. اگه حداقل یکیشون از دو تا نماد استفاده شده باشه، ممکنه توازن تعدادی رو به هم نزنه، ولی ممکنه که ترتیب چیدمانشون رو به هم بزنه. پس با این توصیف من دیگه این اجازه بدین نمیست دیگه، خسته شدم. میتونید نشون بدین که این زبان